چیکار داری میکنی این وقت شب اینجا اکرم؟ اکرم کیه؟ منم قباد. شهرزاد خودتی؟ همش چند ماه پیشت نبودم ببین چی کار کردی با این گنجه لباس. آخه اینقدر در هم و بر هم قربونت برم. شطور با بارش گم میشه این تو. چه خبره؟ تو چجوری اومدی اینجا؟ کی تو رو آورده؟ از کجا اومدی؟ اصلا چی شد که اومدی؟ سوال وارونم نکن. دونه دونه بپرس بتونم جوابتو بدم. یه سوال، اومدی که چقدر بمونی؟ چقدر؟ زیاد. قد یه عمر. تا همیشه خدا. تو رو خدا راست میگی؟ بالاخره فهمیدی چقدر دوستت دارم؟ خوش اومدی. پاشو لباساتو عوض کن. تمیز بشو. آقای من بشو. چیه همش مثل جغد کس کردی تو خودت صبح تا شب گریه و زاری؟ تو اینجوری بودی قباد؟ بدون تو اینطوری شدم. واقعا اومدی بمونی؟ گفتم که اومدم بمونم. پاشو اینو بپوش. چیه قشنگم؟ کفن عزیزم. تو این خراب شده چرا یه چیکه آب خوردن پیدا نمیشه؟ چی شده؟ این ساب مرده چرا خالیه؟ الان براتون آب میارم. مرگمت آقا، رنگتون پریده طوری شده؟ سیگار من بده. چشم آقا. بفرمایید آقا. همه کجاست؟ نیستن آقا، هنوز نیومدن. با تو دیگه کاری ندارم، برو. چشم آقا. آقا قباد، یه عرضی داشتم دم غروبی میخواستم بهتون بگم ولی گفتم یکم استراحت کنین بعدن بگم. چیه؟ چی میخوای بگی؟ آقا مربوط میشه به اون کلفت شربت که گفتیم پیداش کنم. خب اولش گفتم همچین کسی نیستی اینجا ولی اشتباه کردم. بود. یعنی این زنی که آدم کش همینجا زیر سیبیل ما بوده تو این امارت؟ زلیل مرده، هم اسمش رو عوض کرده بود هم قیافش رو. خب الان کجاست؟ فرار کرده آقا، فلنگو بسته. یعنی چی که فرار کرده؟ کی بهش خبر داده؟ آقا خودتون رو ناراحت نکنین، ازش یه سرنخ هست. چه سرنخی؟ آقا به خدا میترسم منو بکشم. چی داره بکشه؟ چرا مزخرف میگی؟ درست حرف بزن ببینم. زبونم لال شه آقا. آقا نصرت، خودم دیدم پنهانی با هم هش رو نش داشتن. یکی دوبارم یواشکی با هم رفتن بیرون امارت. اکرم، اگه واسه من دروغ سرهم کنی میدونی که چه بلایی سرت میارم. بس نصرت، کجا قایمش کرده بود؟ تو زیر زمین بهش که اتاق داده بود. دو سه شب خودم دیدم که رفت پیشش.
کسی دیگه میدونه؟ نه آقا گمون نکنم. آقا امری با من نداری؟ اون خواهرت که گفتی پاشه با ایراد داره چیکار کرد بالاخره؟ آقا هنوز که نتونستیم بستریش کنیم بیمارستان. برو با بیمارستانش حرف بزن، ترتیب بستری شدنشو بده. هزینه عمل دوا دکترش هم با من. آقا اجازه بدین دستتون رو ببوسم. برو بکارت. دستتون درد نکنه آقا. با اجازتون. پدر پسری سر عشق، کدوم پدری که بخواد پسر خودشو دور بزنه آقا نصر؟ ببخشید قربان، جناب قباد دیوان سالار پشت خط هستن، با شما کار دارن. ببخشید قربان، عرض کردم که مگه نمی‌بینی داریم شام میخوریم؟ بگو دارن شام میخورن. بله قربان. صبر کن. بله. این جناب قباد دیوان سالار پسر برادر بلقیس خاتون دیگه، و بلقیس خاتون هم که دوست صمیمی ثریا خانومه. درست نیست که جوابشو ندم. البته ثریا خانوم دیگه قرار دوست صمیمی اون نباشه. باشه بگو میام الان باهاش صحبت کنم. نه الو؟ داشتم کم کم به این نتیجه میرسیدم اشتباه کردم تماس گرفتم. شاپور خان. سلام. گلاب برود. مسترا بودم تا بشورم و پاشم و بیام تو کشه دیگه. خیر سرت وقتی که خب خیر باشه انشالله آخر شبی. نه پیچ تو خاکی. میدونی واسه چی تماس گرفتم؟ مبارک. باور کن پشیمون نمیشی از این شراکتت. امیدوارم. خیلی خب حالا میمونه شرط دوممون. حتما یه سرنخ چیزی ازش پیدا کردی؟ از کجا انقدر مطمئنی؟ قباد دیوان سالار این موقع بی خودی زنگ نمیزنه. قبول کردن شرطت شرط داره. چقدر شرط و شرط شده؟ چی هست؟ اول اینکه از الان تا الالابد هیچ اسمی از من وسط نمیاد. دیگه؟ اگه یه قطره خون از دماغ نصرت بیاد، فقط یه قطره، روزگار همتون رو سیاه میکنم. خوشم اومد. اینه و عموتی. یعنی هوای آدماتو داری؟ قبول. حالا بگو اون زنی که کجاست؟ واسه که پیداش کنی پی نصرت باش. همینجاست؟ بله همینجاست. کوشم با یه خود دندون رو جگر بذار. چند ماه دنیا اومدی تو؟ والا دیگه اونشو باید ننم بپرسی که عمرش داده به شما. برو بشین تو سواری اینقدر رژه رو جلو چشم سیا. نه که خود شما رژه نمیری. خیلی زبونت درازه. به این شرط قبول کردم بیارمت که صداتو نشنوم. نه شما به این شرط قبول کردی منو بیاری چون فهمیدی تلکی و گیر نیستم. یه مالا اینه کی هن اصلا؟
شما برداشت بردین شما نکنه تلفن کنن شهربانی این اتفاقی براش بیفته. من تب و تابت به کسی شبیه نیست که دای دین کرده. کدوم دین بابا الان؟ دروغو کم حافظه میشه. تو راه بهم گفتی یه دینی داری به برادرزاده من که اینجوری اداش کردی، اما منم اونقدر پیرم پاره کردم که بدونم اینجوری واسه کسی له زدن از کجای دل آدم میاد بیرون. فکر کن فهمیدین الان تهش چی؟ تهشم که خودت گفتی تلکه بگیر نیستی. من دروغ گفتم؟ اتفاقا من تلکه بگیرم. میخوام یه جوری خاندان دیوان سالار رو تلکه کنم که تو شجره نامتون بنویسن. واسه همین دواد حاجی بودن و شوهر دختر حاجی بودن و پسر کاکلزری و دختر دندون طلا رو همه اینا رو ول کردم. از اون صاحب بلند شدم اومدم اینجا تو این سگدونی که برم شیرین از اون دارون مجانی. اولا شیرین نه و شیرین خانم در ثانی اینجا ته خطه. فردا برمیگردی ساوه میری پیش حاجی میشی شوهر دختر دندون طلای حاجی. خلاص. سلام. سلام. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام شما. سلام. خیلی وقت رسیدی؟ همین چند لحظه پیش. فکر کردم در نزنم بهتره. اینجا ما پس و پنهونی نداریم. با این وضعیت شیرین فکر کردم ماجرا پس و پنهون بمونه بهتره. کجا سلام؟ تو ماشینه. ببخشید درد سر درست کردم واسهتون. نمیدونستم با این نمک نشناسی قباد چطوری بیام سراغتون. هنوزم تو این شهر نمیتونم به کسی اطمینان کنم جز به شما. الان وقت این حرفا نیست. اصل اینه که بزرگ آقای عمری سرش رو سر ما بوده. حالا که دستش از دنیا کوتاست، دخترش اینه و دختر من جشن و چشامه. معطل چی هستیم؟ ببرمش تو. شیرین جان بیام. ببین به چه روزیش انداختن طفل معصوم. حال روزی که این داره فعل فقط یه نفر میتونه کمکش کنه. کی؟ کجا؟ هر کجا شما بگین امنه من با جان و دل باور میکنم. عروسم. شهرزاد. شهرزاد. پله هستی اینجا. مرزی خانم یا مهمون داری؟ بازار سلام علیکم. خوش اومدید. در اتاق مهمونو باز کن مادر. چرا وایس نذاری؟ خواهش میکنم. مراقب طفل معصوم بمیره واسه لرز کرده. فشارش افتاده. آب قندی چیزی. شهرزاد جانم. بیا ببین چی کار میتونی براش بکنی. وقت برگشته. بله چشم. پیشاست. میدونی اگه بلایی سرش بیاد همه از چشم من میبینن. چرا من تو این موقعیت گذاشتی؟ فکر نمی کنم درست باشه من رو حرف آقا جونم حرف بزنم، ولی که تو میخوای میتونم برم بهش بگم. ها؟ میگم شهرزاد جون نکنه جنی شده مادر. قدیما هر کی جن میرفت تو جلدش یه سنجاق پس میکردن. تحت مخدرهای قوی بوده، سر خود قطع کرده، بدنش داره واکنش نشون میده. شما بهتر بود میبردینش پیش متخصص اعصاب، مریض خونه ای چیزی. خیلی بنیش ضعیفه. که ببریمش مریض خونه حکمن نظمی با خبر میشه، یا میبرنش زندان یا برش میگردونن همون دیوونه خونه. مادر جون تو دکتری، یه کاری کن خوب شه. باشه من هر کاری که از دستم بر بیاد میکنم. فقط اگه ممکنه یکم اینجا رو خلوت کنین. الان بیشتر از هر چیزی سکوت بهش کمک میکنه. میترا جون جانم زنده داشت. لطفا برو از کتری مقدار آب جوش بیار، من اینا رو ضد عفونی کنم. چشم. بریم مرزی بریم. میتونم امیدوار باشم اونش بهتر میشه. گفتم که من فقط عروسم سعی خودشو میکنه. شما شک به دلت را ننداز. شیرین خانم جون مهمون ماست. به خدا ما برای مهمون کم نمیذاریم، اونم تو این حال و روز. شیرین جان فراموش نکن خونه دیوار
دیوان سالار تو رگای توه. زودتر سر پاشو همه. بفرمایید. بفرمایید. فرهاد، جان، من نمیدونم میتونم کاری براش بکنم یا نه. ولی من مطمئنم تو از پسش برمیای. راستش یاد اون شبی افتادم که تو خونه بابک خدا بیامرز با کمترین امکانات گلوله رو از تن یک زن بی‌بنی‌تر از این بنده خدا کشیدی بیرون. زن داداش آوردم. خیر پیش، میتونی بری. چیه؟ امشب تو همین گراند هتل برات اتاق گرفتم. فردا میتونی برگردی همونجا که بودی. بیا. اینم خرج راحت. خیال بابا عمه خانم. نخوردیم نون گندم ولی دیدیم دست مردم که. شما هم حکما طرف تو اشتباه گرفتی اگه فکر کردی قیمتش این اسکناس این ناچیزه. پس اهل معامله ای؟ قبلا که بودم. خوبه. حالا قیمت چند هست؟ کمتر از اون چیزی که فکرشو بکنی، بیشتر از اون چیزی که زور پرداختشو داشته باشی. چیستان میگی؟ داستان میگم. خیلی پررویی، جوجه قوقلی. هنوزم درست متوجه نشدم چرا این درد سر برای شیرین درست کردی. اما شاید نیتت خیره. به سلامت. میشه لطفاً اسکناسا رو بدی؟ بس بالاخره دلت خواست. دیگه پیش میاد دیگه. دست شما درد نکنه. اینم انعام من به شما. شب خوش. پسر دیگه تهران نبینمت. آقا امان صبر کن. چشم. باید یه تلفن بزنم. قدسی جواب بده ببین کیه. چشم. الو؟ الو سلام. الو بله بفرمایید. الو من منیژه هستم، از پاریس زنگ میزنم. مامانم خونه؟ بله گوشی چند لحظه. خانم چشمتون روشن، منیژه خانم از پاریس پشت خطن. الو مامان. جان دلم. سلام دخترم. خوبی عزیزم؟ خوبم، دلم بر شما یه ذره شده. دل منم براتون یه ذره است. قربون اون دلت برم مامان. بیژن خوبه؟ بیژنم خوبه، با دوستاش رفتن دیدن برج ایفل. تو چرا باهاشون نرفتی؟ حوصله نداشت. چرا صدات گرفته؟ نکنه زکام شده باشی؟ بالاخره اروپا هواش سردتر از اینجاست. تابستوناش هم سرده. شما کی میایید پس؟ بیاید لطفا، من خیلی تنهام. باز بیژن یه چند تا دوست داره اما من هیچ کسی رو ندارم. راستشو بگم خیلی هم از اینجا خوشم نمیاد. مامان این پارسی انگار از دماغ فیل افتادن، جوری برای غریبا پشت چشم ناز میکنن که نه. الو منیژه جان. منیژه الو قطع شد. الو مادر دورت بگرده. میدونم تنهایی تو دیار غربت چقدر سخته. سلام ثریا جان، من بلقیسم. مزاحمت بی موقع شد. ببخش بلقیس جان، داشتم با منیژه حرف میزدم از پاریس اما قطع شد. راستش دل دماغ خونه رفتن نداشتم. گفتم اگه مزاحم نیستم امشب بیام پیش تو. من که از خدامه ولی
چجوری بهت بگم؟ قبلا هم که بهت گفته بودم این شاپور دوست نداره من با تو رفت آمد کنم. غلط کرده؟ برای چی؟ چه میدونم، دیوونه است دیگه. البته نوبه اولش هم نیست از این اولدورم بولدورم میکنه. حیف که در شرف مصالحه با برادرزادمه، وگرنه خودم میومدم سراغش ببینم برای چی میخواد مانع رفاقت 30-40 ساله من تو بشه. تو هنوز این هیولا رو نشناختی. آدم خیلی خطرناکیه. گویا قرارش با برادرزاده تو از صلح آشتی به قرار شراکت و تجارت رسیده. از من نشنیده بگیر بلقیس جان، ولی من اگه جای تو بودم نمیذاشتم آقا قباد با این شاپور خیلی قاطی بشه. تا اونجا که من مطلعم صحبت از مشارکت نبوده، فقط یه قول و قراری بوده برای صلح و آشتی، اونم به وساطت سرهنگ تیموری. اتفاقا اون تیموری این وسط دلال دو سرسوده. اگه نزدیکی شاپور و قباد براش منفعتی نداشت محال بود خودشو وارد این معرکه بکنه. میگم بلقیس جون ببخشیدا، هر آن ممکنه منیژه از پاریس دوباره تلفن بکنه. میشه یه ببخشید، حق با توه، پاکی یادم رفت. خوبه تو اقلا بچه ها تو داری سریا جان. میبخشی. خداحافظ. خداحافظ بلقیس جون، مواظب خودت باش. به خیر عمه بانو. میگم عمه جان بد نیست تو این شب نشینی که تشریف میبریم بگیم ما رم دعوت کنن. والا به خدا دلمون پوسید تو این عمارت دیوان سالاری. ببخشید منظوری نداشتم. خواستم بدونم از شیرین خبری هست؟ میونه منظور تو حرفت باید یه ربطی باشه یا نه؟ از شیرینم اگر خبری شده بود تو زودتر با خبر میشدی. در ضمن خبر رسیده که با شاپور بهبودی بد باریدی و دوختی. تو رو خدا که تو از این کلاغای خبرچینتون به منم قرض بدیم بلکه بدونم دور و برم چه خبره. هر وقت حالت به قاعده بود صحبت میکنیم. شب خوش. شما حالتون خوبه عمه جان؟ شب خوش. آقای شم سلام علیکم. خوبین؟ من همونم که به خانم دیوان سالار اومدم دیشب. صابر عبدالی. فرمایش. اومدم شیرین خانم رو ببینم. شیرین خانم تا راست و ریست نشه نتونه حرف بزنه احدی حق نداره ببینتش. چرا؟ شما اصلا میدونین من آوردمش تا دارو مجانی بیرون و خود من نمیتونم ببینمش؟ چه بدبختی داریم. حالا هرچی. ببین اون الان پیش ما امانتیه. امانتی هم یه حریم و حرمتی داره. شما اگه خیلی نگرانش هستی باز دندون رو جگر بذاری. بعدشم شنیدم که شیرین خانمو پیشن و اونی که فراریش داده. پس بهتره اینجا زیاد آفتابی نشی چون به نفع همه است. حالش چطوره؟ خوبه؟ خوبه بهتره دیشبه. خب خدا رو شکر. من نمیتونه حرف بزنه.
تا وقتی هم که حرف نزنه چپ و راست خودشو نفهمه نمیتونم اجازه بدم کسی ببینتش. میفهمی که البته من یه چیزی بگم جسارت نباشه، میخوام بیشتر با آشنا شم. من اگه بخوام شیرین خانم ببینم نیازی به در و تقا و کلون بفرما اینا ندارم. از همین دیوار اینو گربه پلنگ میپرم اونور میارم. ولی وقتی شما میگی که حرمت، تمام دیگه، من مخلصتم هستم. اونم برای شیرین خانم. این شده روزی 10 دفعه بیام اینجا ولی صبر میکنم. از شما ناراحت نکنید. حالا که صحبت از آشنایی بیشتر شد، منم یه چیزی خدمت تو عرض کنم جوان. مخلصی. اگه احدی بخواد غیر این در بی اذن من وارد خونه و حریم من بشه، فقط وارد شده، دیگه نمیتونه خارج شه. آقا ما خیلی مخلصیم. جیم جمالتو کاف کمالتو. ببین شما هم حق بده دیگه، بالاخره کسی که میره تو اون دیوونه خونه شیرین خانم رو در بیاره، چی میگن، شما بیشتر سرد و گرم چشیده یه علق یلاقی. میفهمم ولی از من به تو نصیحت جوان، تب تند عرق تند میاره، صبور باش. چشم. هاشم خان کی بود؟ اون پسره که شیرین خانم از دارالمجانی فراری داد. حواستون جمع کنین، من نبودم دقل باب کرد، گفت میخوام بیام شیرین خانم ببینم، اجازه نداریم بیاها. ما نمیدونیم کیه، چه کار است. مگه کاروان سراست؟ حالش چطوره عروس؟ فعلا که داروشو خورد خوابید، ولی بهتون گفتم آقا جون حتما باید متخصص اعصاب ببیندش. اجالتا که همه‌اش 2-3 روزی فرصت خواسته، فکر چاری بکنه. خوبه والا. اون از برادرزاده بلقیس خانم که در نوندونیمونو بست، اینم از این برادرزاده شیرین عقلش. حالا تو اونقدر قور بزن تا بالاخره این دختره بفهمه حال روزش از اینی که هست بدتر بشه. وا مگه من چی گفتم؟ میگم هاشم خان این دخترت پاشه کرده توی کفش که الا للا باید دوره جدید کلاس‌های خیاطی رو بره. حالا خوبه اون روز تو جمع گفتم اجالتا باید صرفه جویی کنیم. میترامی که مثل سیمی فعلا به چسب به همون درس و مشقش، نه از این کساد بازار در بیایم بعد. خدا باعث و بانیشو لعنت کنه. حالا دیگه کاریه که شده، با لعنت و نفرین هم چیزی درست نمیشه. باز خدا رو شکر کنیم که اوضاع از این بدتر نیست. خدایا شکرت. این پایان نامه نوشتن تو تمومی نداره؟ دست درد نکنه. حالا که تو تموم شدن پایان نامه، اجالتا کار واجبتر از پایان نامه داره. بیا بگه بخونش. نادر ارشد اصرار داشت در این مورد با تو مشورت کنم. خب اینو که نمیخوای تو مجله روزنامه چاپ کنی؟ متاسفانه هیچ مجله روزنامه جرأت چاپ همچین مقاله‌ای رو نداره. مجبوریم در قالب شبنامه توضیحش کنیم. افشای سیاهکاری‌های یک خاندان فاسد و وابسته به قدرت. یک خاندان فاسد یا مشخصا قباد دیوان سالار. چه توفیری میکنه؟ بالاخره خودت که بهتر میدونی اون آدم بخشی از چرخ فساد این مملکته. همینطوره. ولی اینکه دقیقاً دست گذاشتی رو اون آدم و اون خانواده. چیش عجیبه؟ عجیبش اینه که شکل انتقامگیری شخصی فرهاد. ولی به نظر من عجیب اینه که یه کسی باید وارد جنگ بشه بعد تو بشینی و بخندی و شعر بگی و به فکر پایان نامت باشی. شهرزاد ببین فرهاد جون، هر کسی میتونه شبنامه بنویسه علیه هر کس دیگه ای. اصلا ممکنه آدما پول بدن شبنامه سفارش بدن درباره دشمناشون. مهم اینه که آدم راهی رو که شروع میکنه تهش رو بهش فکر کنه. بهش فکر کردم. تهش ممکنه بدنامی روسیاهی کسی باشه که پدر بچه توه، پدر پاره تن تو. بدنام شدن امید دیوان سالار به دلیل رسوا شدن پدرش قباد دیوان سالار. تو هم از همین میترسی. چی داری میگی فرهاد؟ ناراحت نشو. من احساس مادرانه تو رو کاملا درک میکنم. فقط میخواستم متوجه باشی که انگیزه تو هم شخصیه. انگیزه همه شخصیه. اصلا کل تاریخ دنیا بر اساس همین انگیزه‌های شخصی رقم خورده. شهرزاد باشه فرهاد، اصلا حق با توه، ولی من دلم راضی نیست به این کار. نه به خاطر امید که خدا میدونه چقدر دلم میخواد بتونم این دیوان سالار رو از پشت اسمش پاک کنم. نه،
برای اینکه فکر میکنم قباد و اطرافیانش تو این شرایط ساکت نمیشینن. از کجا معلوم که نخوان تلافی کنن؟ از کجا معلوم که نخوان همکاری‌های پنهون و نیمه پنهون پدر من و پدر تو رو با دم و تشکیلات خودشون بریزن رو دایره؟ و هزار تا داستان دیگه که من و تو اصلا ازشون خبر نداریم. آخر این قصه میشه اشک مادر من و مادر تو و آبروریزی برای خانواده هامون. اینا بلدن چطوری بازی رو به نفع خودشون بچرخونن. ولی میگی چیکار کنن؟ همینجوری دست تو دست بزنن که اون شازده هر کاری دلش خواست انجام بده شهرزاد؟ معلومه که نه، ولی این شکلش فرهاد توف سربالاست. به فکر هیچ کس نیستی، به فکر آقا جون خودت باش. فقط اونم نیست. تصور کن، فقط تصور کن بعدن خبردار بشن که تمام این مدت ما به دختر فراری بزرگ آقا پناه داده بودیم. میدونی چی میشه؟ خواهش میکنم بیشتر فکر کن فرهاد. جایت سرد نشه. سلام خانم. سلام. ممنون، بذارش همینجا. در ضمن اگه آقا تلفن کرد بگو سرش درد میکرده خوابیده. اصلا هر کی تلفن کرد همینو بگو، مگه بلقیس خانم. دلی با عزت خانم. بیا برو. فکر نیست که سر بانوی هنرمند ما واقعا درد کنه. تو کی اومدی؟ فکر نمی کردم خونه باشی. با من قایم موشک بازی میکنی؟ آخه میدونی برای که بازی دوای هر دردیه. دام دام دارم، حتی سردرد. خیلی ممنون که به فکر منی. آخه تو که صبح تا شب تو فکر منی، من چجوری تو فکر تو نباشم؟ صبح تا شب داری پورتری منو میکشی، اون وقت من به فکر تو نباشم؟ این چیه؟ نگاه کن. این 1 میله، 2 میله، 3 میله، 4 میله، 5 میله. اینم که یقه منه، کراواتم، کتمه. ببین این چی؟ این منم؟ خب یعنی چی میگن؟ شما آرتیستا بهش چی میگین؟ سمبل منه دیگه، نه؟ این قفس هیچ ربطی به تو نداره. در ضمن من هیچ مهارتی تو کشیدن پورتره ندارم. حتی اگر مدلتون خانم بلقیس دیوان سالار باشه، این کار بکن، این کار نکن، اونجا نرو، اینجا نرو، اینجوری کن، اینجوری کن، اینجوری کن. خوبه؟ ببخشید شاپور، من واقعا سرم درد میکنه. میخوام برم بخوابم. خواهش میکنم منو به حال خودم بذار. صبر کن، فرار نکن. شاپور ازت خواهش کردم، گفتم میخوام تنها باشم. تنهایی؟ یه فیلسوف فرانسوی میگه تنهایی با شکوه است، حتی اگر بوی مرگ بدهد. خواهش میکنم از کاه کوه نساز. کوه نیست، تپم نیست، هیچ گوهی نیست. من چطور ممکنه که شازده خانم پیش کن؟ این من نمیفهمم شازده خانم، شما سرتون درد میکنه، حوصله ندارین هیچ کس رو ببینین، پس چطور بلقیس رو میخواین ببینین؟ ببین من اصلا دوست ندارم زنم با بلقیس معاشرت کنه. چند بار باید اینو بگم ها؟ اینم یه مرض تازه است. تا دیروز که خیلی هم خوب بود من با یه دوست قدیمی معاشرت کنم، بلکه یکم دلم باز بشه. حالا چی شده پیله کردی به تنها دلخوشی من؟ خیلی خوب معاشرت کن، با هر کی دوست داری معاشرت کن، قدیم جدید، فقط بلقیس نه. چون دیوان سالارا یه عمری رقیب بهبودیان. این کم اهمیت ترین دلیلشه. ببین دلیلش اینه که بلقیس بیوه است و ارتباط یه زن شوهردار با یه زن بیوه مثل همنشینی پنبه و آتیشه. بلقیس خانم خیلی مستقلن، زیادی از حد، و استقلال زیادن برای زن خوب نیست.
ببین بلقیس مثل میوه ممنوع است. آها، پس قراره من از راه به در بشم و از بهشت پرتم کنم بیرون. عجب بهشتی هم هست اینجا. من نمیخوام بیشتر از این تو رد دست بدمه. به کی برم بگم؟ بیشتر از این اصلا نمیشه کسی رو از دست داد شاپور. یعنی من تو رد دست دادم؟ یعنی تو میخوای اعتراف کنی که من به طور کلی تو رد دست دادم؟ تو همه کسمو ازم گرفتی، پدرم، مادرم، بچه‌ها. خیلی خوب، آروم باش منم سوارشم دیگه. همینجوری که نمیشه که. این تو بودی که خواستی بچه‌ها رو بفرستی خارج. من که نمیخواستم بفرستمشون. جنابالی میخواستین بچه‌ها رو بفرستین که تو فرنگ آموزش ببینن، اونجا بزرگشن، زیر سایه یه پدر عامی نباشن. چون من 4 تا دست و پا دارم، 2 تا گوش بلند دارم دیگه، اصل و نسب که ندارم، خانواده که ندارم. مادرم زن سیغه‌ای بوده، آره، بی اصل و نسب بوده، ولی از همتون باسوادترم. من میخواستم باهاشون برم، نه اینکه اونا رو اونطوری تنها راهی دیار غربت بکنی. بیژن من فقط اون موقع 12 سالش بود، منیژم 8 سالش. آخه کی بچه‌ای به اون سن و سالو میفرسته فرنگ؟ خب الان چی کم دارن؟ پول دارن، کلفت، نوکر، بهترین پانسیونای پاریس. چی میخوان؟ پول، نوکر، کلفت، پانسیون. فقط همینا رو بلدی بگی. من شرطم با تو این بود، تو با اونا نمیری، اونا تنها میرن و تو قبول کردی. من نمیتونم تو رو از دست بدم، دق مرگ میشم. من تو رو دوست دارم، چرا نمیفهمی؟ من دوست دارم. دروغ میگی شابور. تو اگه واقعا منو دوست داشتی 5 سال مانع دیدن جگرپاره هام نمیشدی. بازی جدیدت رو نمینداختی که بلقیسو نبینم. میدونی که اون تنها دلخوشی منه. هرچی که باعث خوشی منه خاره تو چشم تو. چرا؟ چون از تک و طایفشون بیزاری. خیلی خوب، پس بحث بچه ها نیست، درسته؟ بحث خانواده دیوان سالار. آره دیگه، درسته؟ میدونی تا چند وقت دیگه قباد دیوان سالار میشه شریک من، با آدم که نمیتونه از شریکش منزجر باشه. بحث من اونا نیستن، بحث من بلقیس کثافته. ببین من حرف زدم، حرف میزنم، زر نمیزنم، حرف نشخار نمیکنم. وقتی که میگم تو نمیخوام بلقیس رو ببینی، یعنی نمیخوام بلقیس رو ببینی. اینا رو متوجه میشی؟ ایها الناس، من نمیخوام بلقیس دیوان سالار رو ببینم. بلقیس دیوان سالار حق نداره پاشو بزنه تو این خونه. شیرفهم شد. حالا برین تو سراغاتون. چرا آبرو ریزی میکنی؟ چرا اینقدر داد میزنی؟ من سرم داره میتره که میخوام بخوابم. اتفاقا منم میخوام بخوابم. تا خانه ثریا رفت، این خبر را به آسمان بدهید. نیمی از کهکشان به یغما رفت، آسمان را ستاره وان بدهید. کعبه عشق را نکرده طواف. الان دست به مهره حرکته و هر حرکت اشتباهی میتونه اوضاع رو از این هم وخیم‌تر بکنه. دیگه وخیم‌تر از این بابا؟ پسرم شما دوره استبداد صغیر رو به چشم خودت ندیدی که این حرفو میزنی. خدا رو شکر هنوز آقای مصدق زنده است. مردم هم دلشون به این موضوع گرم. مردم دلشون به چی گرمه؟ از کجا معلوم همین فردا تو زندون چیز خورش نکنن دکتر رو؟ من یادتون رفته نداشتیم مگه همچین مواردی تو تاریخ؟ مرحوم مدرس رو چطور کشتن؟ این بار فرق میکنه آقای دماوندی. مگر دیوانن که جار جنجال درست کنن؟ حکومت تازه تونسته خودشو از آب و گل کودتا بیرون بکشه. حالا خودشو دوباره بندازه تو چاله قتل آقای مصدق؟ کدوم چاله جناب وزیر؟ فکر کردین آب از آب تکون میخوره؟ یه 4 روز خلق‌الله توی بحت فرو میرن ولی بعدش روز از نو روزی از نو. دوستان از اونجایی که این جلسه به اصرار بنده تشکیل شده ازتون اجازه میخوام از مقدمه چینی بگذرم برم سراغ اصل مطلب. میخوام چند کلمه‌ای راجع به حال مزاجی دکتر مصدق باهاتون صحبت کنم. همین امروز از طریق یک واسطه پرسجو کردم از خانواده ایشون. خیلی نگران حالشونن. حتی گزارش حال نامساعدشون فرستادن به مقامات بالاتر بلکه منتقل بشه به مریض خونه نجمیه. اما طبق یک خبر محرمانه
در ذیل گزارش ایشون نوشته شده تمارض مشارالعلیه مسبوق به سابقه است. همین چند کلمه و تمام. یعنی تمارض به بیماری، نه خود بیماری. نشریات حکومتی هم که کسالت دکتر مصدق رو به رخ میکشن و اونا مربوط به قبل از واقعی 28 مرداد میدونن تا هر بلایی تو زندون سریشون آوردن عتب ما سبق کنن. ملاحظه بفرمایید. کسالت محمد مصدق، واقعیت یا تمارض. مردی که میخواست زیر پتو مملکت را اداره کنه در زندان چه میکنه؟ این یعنی بوی خوشی به مشام نمیرسه. این یعنی مقدمه چینی برای اینکه اگر 2 روز دیگه تو زندون خدای ناکرده بلایی سر دکتر آوردن همشو ربط بدن به بیماری. مگه به همین هردنبیلی آقا؟ از اینم هردنبیل‌تر آقا جان. همین روزاست که حبس 3 ساله ایشون تموم بشه و مثل روز روشنه که ایشون رو دست حکومت مونده. حکومت به هیچ وجه چنین خطری رو نمیپذیره. دیوانه که نیستم بعد از یه دوره آرامش بکوبم به تشت وارو. بر فرض محالم خدای ناکرده چنین اتفاقی بیفته، همه چیز که در وجود جناب مصدق خلاصه نمیشه. اشخاص و دستجات دیگه‌ای هم هستن، از گروه‌های مذهبی بگیرید تا جریان‌های چپ و تشکل‌های دانشجویی و ملیگرا. بعدش هم حکومت از مردم میترسه. اونا جرأت ندارن آسیب به دکتر مصدق بزنن. کدوم مردم آقا؟ همونایی که موقع کودتا پنهون شدن تو خونه هاشون؟ اون استثناء بود. دکتر بگه مردم میریزن تو خیابون من مطمئن. ببخشید، راستش من دانشجوی سال اول هستم و بین مردم خصوصا جوانای دانشگاهی میبینم که چطور همه امیدشون به آرمانهای آزادیخواهی در وجود دکتر مصدق جلوه میکنه. اگه خدایی نکرده آسیبی به ایشون برسه، امید و آرزوی یک کرور آدم معترض خاموش فرو میریزه. اجازه بدین فرمایش دوستان کاملا متین. جناب دماوندی، پیشنهاد شما دقیقاً چیه؟ بی مقدمه و حرف و حدیث و پس پیش فراری دادن دکتر از زندان. جناب دماوندی، شما دارید شوخی میکنید؟ به هیچ وجه جناب لواطی. مطلب از نظر من کاملا جدی. جون فری رفتم تو دیدم 1 2 تا 5 نفر آدم جلو من. 5 نفر گفتم چیکار کنم آقا؟ یه تیزیو کشیدم. شب راست همه رو خوابوندم. جانا نیومدم. بله آقا جون. دارم میرم بیرون تا فردا صبحم برنمیگردم. هوا اینجا داشته باش. رو چشم آقا جون. مراقب خودتون باشید. استادخان کجا رفت؟ هیچی بابا، یکی از رفقاش مریض بود رفت عیادتش. خب بقیه آقا هیچی. آجانا اومده. چرا خاموش رو بارش را بیفت؟ خیلی عجیبه. چی؟ اینکه آخرش تو باید بشی ناجی شیرین، اونم تازه بعد اون همه ظلمی که در حق تو کرد. همیشه اونطوری نمیشه که فکرشو میکنی. بعدم از کجا معلوم؟ شاید این آدمی که الان رو این تخت خوابیده دیگه همون آدمی نباشه که به من ظلم کرد. لباسش هم که به نظر آشنا میرسه. کار مادرته. مثل اینکه لباسای میترا براش تنگ بوده، رفتن سراغ کمد من. میاد بهش ولی آره بگی نگی بود.
میدونی تو چه فکری بودم؟ تو چه فکری؟ تو این فکر که دوتا آدم کاملا متفاوت با هم، یکی آزادی خواه و مردم دوستون، یکی خودخواه و مستبد، هر دو باید دختراشون کمابیش به یه سرنوشت دچار شن. جنون. یکیش که جلو چشمه دارم میبینم. یکی دیگه کیه؟ دختر دکتر مصدق رو میگم. بعد بلاهایی که رضا شاه سر دکتر مصدق آورد، دخترش خدیجه دیگه هیچ وقت آدم عادی نشد. واقعا نشد. انگار نتونست هضم کنه تصویر تبعید پدرشو. پهلوی اول تبعیدش کرد، پهلوی دوم حبسش. شاید اونقدری که مردم فکر میکنن حبس دکتر مصدق طول نکشه. چطور؟ مگه خبر تازه‌ای شده؟ نه شاید به زودی. تو انگار یه چیزایی میدونی. من؟ نه فقط دارم بلند به آرزوام فکر میکنم. من فرهاد جان، چند وقت میخوام یه چیزی رو بپرسم ازت. خب بپرس عزیزم. اون دختر آذر گلدره‌ای، خب برای اونم شعر میگفتی؟ فقط گاهی وقتا که اشعارشو می آورد دفتر مجله، من براش ویرایش میکردم. همین چرزا. من میفهممت فرهاد. حسادت کردن به یه آدم دیگه تو این دنیا مسخره است. چشی؟ آروم باش. اینجا خونه هاشم خانه. عمه بلقیست آوردت اینجا. میدونم درد داری، ولی باید تحمل کنی تا آروم آروم اثر داروهایی که بهت زدن از تنت بره. شب سختش رو گذروندی، از این به بعد دیگه آسون تر میشه. سلام شیرین خانم. فرهادم. خانومی بیا یه شب درزیم و یه اکبر کبابی، کباب ناب و ریحون تازه آدمو مست میکنه. این رفتن سراغ اکبر کبابی تا شافتالازی حالا یه ذره زودتر میمدی. آی تنهایی نزن برد واسه من اومدم. بابا آخه خیلی فس میکنی. بیا دیگه از دهن افتاد. خدا رحمتش کنه. آقا میگم میگفت تو هر کاری بخوای منتظر این ضعیفا بمونی ریشت میرسه به نافت، کک میفته تو لحافت. تو کک تو لاف بودی به خودی گردن من ننداز. یه بار دیگه من بگی ضعیفه کی سیبیلی تو چرب و چیل کرده گربه. ای بابا تو نگاهت تو کجا کار میکنه. آدم نمیتونه یه ذره زیرابی بره. زیرابی رفتاش بر نگشتن. حالیته که من الان هیچی حالیم نیست غیر از بوی این کباب و ریحون لامصب. بده بیار. حالا چطور شد؟ یهو امشب زدی به سره شابدالعظیم و کباب به دست اومدی؟ خب بهت میگم تو یه لقمه چرب و چیلی قشنگ برای من آماده کن دارت بگم.
خبر خوش دارم برات. چی هست؟ بفرما چیه؟ بفرما چطوری هست؟ ایوالدونش ملسه. میدونستم خوشت میاد. یه باغچه یه طرفای رشت، اونجا که بری دست هیچ کس بهت نمیرسه. حرفاشو زدم، یه تا انگوش بزنم قوالش میشه مال خودمون. زمین خدا سبز، باغ نارنج و پرتقال و لیمو. بری الالعبد توش خاک بازی کنی. بری اونجا برای خودت با مرغ و خروس و ماکیان عشق کنی. مرغ و خروس؟ وقت تو کجای اون باغ بهشتی؟ منم که اونجا نباشم کلن دلم اونجاست. نه ماه یه بار که دلم طاقت نمیاره تون تا کارا راستوریست بشه. یعنی این مردی که شاپور بیخیال جستانت بشه، کارهای قوادم بیفته رو غلطک. اون وقت میشم شوهر هر شبه. صبح و ظهر و شب سیبیلی برات تاپ بدم که بفهمی دنیا دست کیه. سیبیل چرب و چیل تاپ دادن نداره. کلا همین بابا. یه بهبهی، چهچهی، دست مریضادی، یه زد زیادی، چیزی حال برات میدار آخه. مرگ من بگو. بهبه و چهچه و زد زیاد و دست مریضات جای خود. دلمو شاد کردی. چی بهتر از این یه جا ساکن بشم بعد این همه در بدری. اما اگه تو هم بیای بمونی پیشم اون وقت میشه باغ بهشت. میمونم. تو قرار بود برای ما لقمه گرد کنی یا برای خودت؟ خیلی خوب بابا. بده بیاد. برونش یه وقتی. بده بابا دلم آب شد. چرا دلت آب نمیشه از بزک دوزک شربتی؟ چش خلومبه. آخ چشمم کر. راست میگی جون شربتی. بیرا نگفتن زن یعنی سلیقه. جون نصرت گربم بیرا نگفتن مرد یعنی شیکم، یعنی خندق بلا. کوتا بیا بابا. چرا؟ ماسید اون لقمه. امرو نهیت پلاسید بودو تا نماسه. آخه از که تو حرف استوارید نمیشه. من رو سر لج ننداز. چی گفتی؟ گفتم بده من لقمه رو. بودو گربه میگیرمه. منو سر لج ننداز، میرم زن میگیرم. چی گفتی؟ این برون برم ننداز، میرم زن میگیرم. چی گفتی؟ بهت میگم اخم نکن، ابرو بالا ننداز، هی کلکل نکن، بهونه نیار، بنده رو دنده لج ننداز، میرم زن میگیرم. چی گفتی؟ قلبم و چنگ ننداز، میرم زن میگیرم. گریه به چشم ننداز، میرم زن میگیرم. چی گفتی؟ من اگه برم زن بگیرم شرط و شروطی داره. من اگه برم زن بگیرم رسم و رسومی داره. من اگه برم زن بگیرم حساب کتاب. ای بابا اینا تازه آخر شبشون شروع شد. بذار خوش بشن، چیزی به دم صبح نمونده که عیششون رو تیش کنیم. کره خری ببین، انگار 3 ماه نخورده. نه آقا بیدارم به خدا. الان ما چیکار کنیم؟ هم بفهمی مگه نمیدونی الان موقع در روغن میشه قبل از خلاصه. منو سر لج میرم زن میگیرم. چی گفتی؟ این برام برم خجالت نمیکشین این وقت شب رقاص خونه رو انداختی؟ ببخشید داشت خانم. جفتش جفتو بدم نیست. چی بد نیست خانمی؟ اینم یه 2 5 و 2 تاسم نمیده وگرنه 2 تاس میخوای دیگه. 2 با 3 قبول نداریم اسکه. چرا؟ تسلیم. شربت خانم شما تو تخته یکی. آقا نصرت من تو همه چی یکم. دیگه دیر وقته، باید برم. نیومده کجا کلی قرشمان؟ تیتی باجی یادت این نوبه قبلی یه شغال خون تا خروس خون امارت نبودم، کله سحری رفتم دیدم جنازه ململ از زیر خاک کشیدم بیرون.
نمیخوام قباد دو به شک بشه. بشه که بشه. گناه سقله این که نکردی. یه شب اومدی پیش زن عقدی. همه چی گاماز شربت بانو. به وقتش اونم بفهمه نقرینی. میگم نمیخواد بری نصرت. بمون دیگه لا کرده. ای داد روزگار میبینی؟ شربتی فکرشو میکردی یه روزی اینطوری خاطرخوان بشی؟ بی خود باز خود وهم و خیال نباف. بیا برو. گوشم مشمشه گرفت بس که نشستی اونجا زیر مفسدی. الان کارام میکنم راحت تخت میام میگیرم میخوام. آره حرفا احمد، منم باورم شد از ته دلت داری میگی. معلومه که از ته دلم دارم میگم. بذار من به سر کوچه نرسیدم همچین دلت میشه این لونه مورچه تنگ و تیپ اینقدر نیست که دل خودت بیدر و پیکره. حالا ببین کله سهر نشده یه دیگ کله پاچه زدی زیر بغلت سلام علیکم اومدم کله پاچه خورون. یه دفعه هم دیدی به اونجا نکشید نرفته برگشتم. خب نرو بمون. دنیا مگه چند روزه که یه شب ماهت هم کنار هم نباشیم به گل گفتن و گل شنفتن تا خود سهر. راستی شربتی ببینم کی بود که میگفتش که تو برو من میرم تخت میگیرم میخوابم؟ به خدا میزنم پرچه دیفال میکنم اتا. جوشی نشو. خداییش خیلی دستت درد نکنه به خاطر همه چی. گفتی دنیا چند روزه مگه؟ دنیا اونقدری هستش که به من و تو یه مجالی بده برای دلخوشی بی حول و بلا. بیا بگین تو را بخور خوابت نبره. قربون دستت. باستا ببینم. برو. مراقب خودت باش. فکر وفاداری بکن شد نشد ولش کن. دنبال دلبر تو برو شد نشد ولش کن. سگاره از این طرف نرو عاقبت نداره. تو که با ما چنین بی وفا نبودی. بگو جونم شاید کلکی تو کاره. نکن تو ناز و غمزه اشوه نیا بی مزه. برگشتی گربه؟ حالا دل کی اندازه یه لونه مورچه انقدر از تنگ و تاریک؟ شربت خانم احوال خوبه؟ آقا کی باشن؟ ما از طرف آقشاپور بهبودی اخوی مرحوم بهبودی بزرگ خدمتتون میرسیم. مستظر حضور هستم که نکن تو ناز و غمزه اشوه نیایی مزه نبر تو اسم آشتی دیگه نداشتیم. نداشتیم آشتی دیگه نداشتیم شربت خانم. سلام عرض شد جناب دیوان سالار. مظفر هستم آقا.
جناب شاپورخان بهبودی سلام رسوندن، فرمودن از امروز هیچ مانعی واسه شراکت بینمون وجود نداره آقا. خیلی خوب باشه. صبحانه حاضر آقا. بیا اینجا. از این کلفت شربت چه خبر؟ آب شده رفته تو زمین. عرض کردم خدمتتون درباره چیکو بکش با آقا نصرت. تو چیزی به من عرض نکردی. چرا آقا؟ خاطرتون نیست؟ نشد دیگه، نگرفتی. از این لحظه به بعد نه تو چیزی به من عرض کردی نه من جوابی بهت دادم. بله آقا، خیالتون راحت باشه. اصلا شربت کی هست؟ کجا هست؟ اصلا ما با هم صحبت نکردیم. بله خب، برو صبحونه رو بردار بیار همینجا. بعدش همون در ببند کسی سرخر نشه. چشم آقا، رو چشم. سلام علیکم. قربونت. یه دست کله پاچه با کلهم مخلفاتش، چرب و چیل، باحال عین خودت. حتما رو چشم. یه پسر این بزنیم. ای بابا شبرک قبرونت برم، زهر هلاهل اومده. ببین چاکرت برای چی آورده؟ کله پاچه سفارشی از ابرام کله پس. بابا امروز ما ماسکیسته کرده اومدیم. ما زهر هلاهل، شما شیره انگور. خانومی گیس کلاف دود چشم مسئلی. آخر انگار گوشت سنگ. شربت خانم. منو سل هچ انداز میرم زن میگیرم، این ورم ورم ننداز میرم زن میگیرم. من که زمال دنیا یه حب سیر ندارم، از چرا زن بگیرم؟ از چرا زن بگیرم؟ از چرا زن بگیرم؟ چه شبا پنجره رو بستم تا عطر یادت نره از خونه من. چه شبا که یاد تو بارون شد تا سرازیر شه از نگونه من. چه شبا که با خودم جنگیدم بلکه سرنوشتم و عوض کنم. عشق با من متولد شده بود، نمیشد سرشتم و عوض کنم. کاش مهرت به دلم نمی نشست تا که مبتلای پاییز نشم. عشق من کاش ندیده بودمت تا با تنهایی گلاویز نشم.
کنارم بودی تا ببینی که چقدر دلتنگم، تا ببینی که دارم به خاطرت با گذشته خودم می جنگم. حتی تو تلخترین لحظه ها هیچکی اندازه تو شیرین نیست، حتی تو شادترین لحظه ها هیچکی اندازه من غمگین نیست. بغض مثل رود راهی میشه و توی دریای گلو میریزه، بین ما سنگترین دیواره، اما عاقبت فرو میریزه. کاش مهرت به دلم نمی نشست تا که مبتلای پاییز نشم. عشق من کاش ندیده بودمت تا با تنهایی گلاویز نشم. کاش ای کاش کنارم بودی تا ببینی که چقدر دلتنگم، تا ببینی که دارم به خاطرت با گذشته خودم می جنگم.